دختر تو دیوونه شدی؟ 1000 تا آدم توی خیابونن، بالاخره یکی اونو بیمارستان میرسوندش. تو چرا این کاری کردی؟ این یه قضیه پلیسیه. اگه ببرنت کلانتری چی؟ قضیه پلیسی بود دیگه. میبینی؟ با وجود اینکه همه چی رو میدونه بازم این حماقت رو کردی. و شما به جای اینکه مانعش بشین خودتون رفتین اونجا بهش کمک کنی. خودتون رو سوپرمن فکر کردین و اینم مادر ترزا. سمی تو برو دست و صورتتو بشور. عجیبه، شما اصلا به هیچ سوالم جواب نمیدی. بالاخره چی شد؟ و این لکه چیه؟ این خون مال کیه؟ خون اون آدمه. فوراً اینو عوضش کن. این چیه؟ این کبودیه چه رو دستت؟ شما چرا واضح به من نمیگین چی شده؟ بهتون گفتم دیگه، یه آدم مجروح به بیمارستان رسوندم. واقعیتو بگو سمین.